سلام، روزتون بخیر باشه. بچه‌ها خیلی خوش اومدین به کانال یوتیوب من. بچه‌ها من اومدم امروز راجع به یه موضوعی براتون صحبت کنم که خودم چند وقتی درگیرش بودم و بسیار روش تحقیق کردم. بروکسیزم یا همون دندون قروچه. من مدتی بود صبح که از خواب بیدار می‌شدم با سردرد، فک درد شدید، احساس فشار روی صورتم بیدار می‌شدم و خب علتش رو فهمیدم که من شبا فکم رو قفل میکنم و دندونهام به هم فشار میدم. در واقع سابیدن ناخودآگاهه که بیشتر توی خواب اتفاق میفته و با نایت گارد آشنا شدم. نایت گارد خب خیلی خوب بود، جلوگیری میکرد از اون آسیبی که میخواست اون فشاره به دندون و تحلیل لثه هم وارد کنه. ولی خب نایت گارد درمان قطعی نبود دیگه، فقط جلوگیری میکرد از اون آسیبه. در واقع با نایت گارد هم همون فشاره تکرار میشه، فقط اون آسیبه دیگه حذف میشه. خب خیلی تحقیق کردم و به این نتیجه رسیدم که کلا اصلا بروکسیزم چرا ایجاد میشه و به این نتیجه رسیدم که بروکسیزم انباشته شدن تنش ها، استرس ها، حرف های ناگفته و فشارهای زندگی هستش که توی فک ما جمع میشه. در واقع شبها بدن کاریو میکنه که توی روز نمیتونه، یعنی تخلیه انرژی. اینه که بدنت استرس و انگار میجوه. و راههای درمانش چیه؟ خب الان میخوام بهتون بگم که از طریق یوگا میتونید خیلی کنترلش کنید. چجوری؟ یوگا از 3 طریق به دندون قروچه کمک میکنه. از راه اولش تمرینات فیزیکی یا همون آسانه های ما هستش که تمرینات فیزیکی به بدن اینو یاد میده که هیچ انقباضی رو نگه نداره و میتونه که رها باشه و رها. مسیر دومی که یوگا به دندون قروچه کمک میکنه از طریق تنفس هستش. وقتی مغز یاد میگیره که امنه، یاد میگیره که دیگه نیازی به جنگیدن نداره. مسیر سوم از طریق مدیتیشن و آگاهی به بدن هستش و بدن و ذهنت اینو یاد میگیره که مجبور نباشه که فریاد بزنه. در واقع با یوگا کردن علامت خاموش نمیشه، بلکه بدن یاد میگیره که تنشی تولید نکنه. و خب خیلی دیتیل داره، فیس یوگا داره، ماساژ های کنار فک داره، جملات تأکیدی داره و همه اینها با هم یه گروهی رو تشکیل میدن که شما اون آرامش رو احساس کنید و اون فشار رو اصلا انباشته نکنید و اگر که انباشته کردین تخلیهش کنید، یعنی فشارهایی که وارد میشه بدن رو باید تخلیه کنید وگرنه اینجوری میشه که توی خواب فریاد میزنه. حالا فقط مخصوص خوابم نیست، این وقتی طولانی مدت باشه تو روتینت یه عادت میشه. مثلا داری کارهای عادی تو انجام میدی، داری آشپزی میکنی، داری کتاب میخونی، به خودت میای میبینی چند دقیقه است داری فکت رو روی هم فشار میدی و خب این اصلا چیز خوبی نیست. امیدوارم که لذت برده باشین. من خیلی موضوع برای خودم مهم بود، هم حالا به خاطر اون آسیبی که به دهان و دندان وارد میکنه، همین که دوست داشتم با شما. اگر که سوالی داشتین برام کامنت کنین، اگر که شما پیشنهادی دارین بازم برام بنویسین و خیلی خوشحال میشم که با هم یوگا کنیم و روی ماهتون رو ببینم. مرسی.